همچنین مثلا در کشور فرانسه ما شاهدیم که رئیس جمهور هر هفته با نخبگان کشور سر یه سفره میشینه و یه صبحونه با هم میل میکنن و مشکلاتشون هم مطرح میکنن، ولی ما شاید سالی یه بار هم در خدمت مقام های مملکتی نرسیم. اونم بدون نهار و صبحانه. حالا ما به چایش هم راضی هستیم. بله، همونطور که دوستان اشاره کردن توی این مملکت همه سنف ها اهم از خرد و کلان یه اتحادیه سنفی سازمانی چیزی دارن که در مواقع مشکلات بهش مراجعه میکنن، ولی ما هیچ کدوم از اینها رو نداریم و همه به همدیگه حواله میدن. در جلسه المپیاد که چند سال پیش برگزار شد یه سری جوایزی به ما قول دادن که متأسفانه بعضیش عمل نشد. به سازمان سنجش مراجعه میکردیم، میگفتن کار وزیر، به وزیر مراجعه میکردیم میگفتن کار سازمان دانشجویه و از این مشکلات که خب فراوانه و قوانینی هم ممکنه باشه، ولی متأسفانه قوانین خودشون همدیگر رو نقض میکنن. مثل قانون بردهداری انگلستان که یه مادهش این بود که برده رو نمیشه کتک زد، ولی یه مادهش این بود که برده ملک شخصه و هر کاری دلش بخواد میتونه بکنه. خب این دوتا هم دیگر نقض میکردن، در نتیجه هیچ نتیجه مثبتی نمیشد بگیریم. الان مثلا قانون ما داریم که نفرات برتر المپیاد میتونن ورودی دکترا بدون کنکور داشته باشن، ولی از اون طرف قانون هستش که طبق ضوابط دانشگاه ورودی، به دانشگاه ورودی که مراجعه میکنیم اونا میگن که نه ما این شرط رو داریم برای ورود المپیادیا، یکی شرط سنی میذاره، یکی شرط علمی میذاره، خلاصه با شرایط مختلف اون قانون نقض میشه. و کلن نخبگان اگه میخواستن دنبال مسائل مالی باشن، معتقدم من که به اینجا نمیرسیدن. یعنی هر کسی اگه دنبال کار و کاسبی میخواست بره، به نتیجه خیلی بهتری میرسید. ما دوست داریم و ترجیح میدیم که وقتمون رو صرف پژوهش و تحقیق بکنیم و دلمون خواهد که از این جهات امنیت شغلی از خارج از سعی و تلاش خودمون بمون رسیدگی بشه. و به هر صورت چون مملکت ما عنوان مملکت اسلامی داره، اگه خدای نکرده کمبودهایی هم صورت بگیره به حساب اسلام گذاشته میشه و به حساب مسلمانی. مطلب دوم که من میخواستم اشاره کنم چون در رابطه با رشتم هست اینه که همه علوم با ارزشن و برای پیشرفت انسان لازم هستن، ولی ارزش هر علمی به اندازه موضوعشه و متاسفانه ارزش علوم انسانی در مملکت ما کمتر از بقیه علوم، در حالی که ما در درجه اول انسان میخوایم، بعد ریاضیدان، در درجه اول انسان میخوایم بعد فیزیکدان و شیمیدان. و اگه انسانیت به معنای اعم و تعهد و تدین به معنای اخص وجود نداشته باشه، علم و تکنولوژی همون چراغ میشه که در دست دزد میاد و کالا رو گزیده تر میبره. اینه که از حضرت عالی مصرن تقاضا میکنم که عنایت ویژه‌ای به علوم انسانی داشته باشه. و مطلب بعد باز تقاضا دارم که به امور خانم ها بیشتر رسیدگی کنیم. خوشبختانه در سالهای اخیر خانم ها نشون دادن با اینکه هنوز خیلی مشکلات بر سر راهشون هست، ولی همین مقداری که یک امکاناتی برشون فراهم شد، همه شاهد پیشرفت های چشمگیرشون هستیم در مملکت، ولی متاسفانه هنوز هم خیلی مشکلات داریم. و من به استحضارتون میرسنم که حتی در استفاده از کتابخانه ها، که در کتابخانه هیچ کس کاری نداره جز مطالعه، ولی در استفاده از کتابخانه ها خانه ها در مزیقه هستن. حتی بعضی از کتابخانه های تخصصی در طول هفته مخصوص آقایونه، بعد یک بعد از ظهر، بعد از ظهر پنجشنبه یا بعد از ظهر جمعه در اختیار خانم هاست. و من واقعا علتی برای این کار نمیبینم. شما اگه علت قانع کننده ای میبینید لطفا منو در جریان بذارید. من اصلا خبرم ندارم. یعنی کتابخونه ها بین زن و مرد تفکیک کردن؟ اصلا تفکیک، ای کاش تفکیک بود. الان کتابخونه تخصصی قرآن و حدیث در قم هر روز هفته در اختیار آقایونه، فقط یک بعد از ظهر در اختیار خانم هاست، اونم بعد از ظهر جمعه که مطمئنه هیچ خانمی نمیتونه بره در اون ساعت. یعنی یک کتابخونه اینجوره یا کتابخونه‌های دانشگاه همه اینجوره؟ نه، کتابخونه دانشگاه‌ها اینطور نیست. خب پس دیگه بزرگترین کتابخونه تخصصی رشته الهیات الان در قم، کتابخونه علوم قرآن و حدیث، کتابی که ما میخوام در همه کتابخونه موجود نیست. خب. به خصوص ما وقتی در سطح رساله و یا نامه دکتری یا فوق لیسانس میخوام برسیم، احتیاج به همون کتابخونه داریم. دقیقاً کتابخونه دانشگاه نیاز ما رو برآورده نمیکنه، ولی این کتابخونه با مسئولینش هم صحبت کردیم، حتی گفتیم یه قرفه، یه پرده، یه چیزی باشه اون گوشه، حالا خانمایی که اومدن هر روز هفته بتونن استفاده کنن، ولی هنوز که نتیجه ای نگرفت.
نکته سوم موقعیت شغلی و جذب محیط‌های کاری که برادر اشاره کردم، من دیگه تکرار نمی‌کنم. فقط تقاضام اینه که علاوه بر جذب نیروهای نخبه، حمایت هم از اونها بشه. یعنی صرف این که حالا پس یه کاری پیدا کردن دیگه خداحافظ شما، اینجوری نباشه. و متاسفانه البته در اینکه ورزشکارا خب تلاش میکنن ما شکی نداریم، ولی به همون اندازه که روح و فکر انسان برتری داره بر جسمش، باید قهرمانای فکری و روحی هم برتری داشته باشن بر قهرمانای جسمی. و این مطلب خب توجه دارین که متاسفانه در کشور ما اینجوری نیست. مطالبی هم که خدمتتون عرض کردم بقیه هم به نوعی عرضه داشتن. ما درد رو همه میشناسیم، ولی با گفتن درد و تکرار آثار درد و جوانه به درد، هیچ وقت درد معالجه نمیشه. ما امروز جمع شدیم که انشالله شاهد معالجه این دردها به دست جناب عالی باشه. و سلام.